سلام دوستای عزیزم، خدا کنه خوب باشین. به چنل مریم میترا خوش آمدین. امروز همبرگر از کوفته مرغ تیار میکنم که اطفال بسیار خوش دارنش و بسیار آسان و بسیار صحی می باشه. بر اطفال خصوصا خوب است که اطفال از برگر خوردن بازار یا مکدونالد و برگر کینگ اینا کمتر عادت بتیم و در خانه برشان تیار کنیم که هم پاک است و هم صحی است. در اینجا 450 گرم کوفته مرغ دارم، یک عدد پیاز رنده شدگی، سیر و زنجبیل تازه به قدر ضرورت، مرچ و فلفل نمک و فلفل سیام به قدر ضرورت و یک قاشق تخم گشنیز اضافه میکنم. خوب مخلوطش میکنیم، سرش بسته میکنم، برای نیم ساعت میمانمش در یخچال. بعد از او دوست عزیز از 450 گرم کوفته فقط 4 دانه همبرگر درست میشه که بر 4 نفر کافی است و خب هر کدامش برابر خودم همبرگر درست میکنیم، گرد میسازیم و در دفعه معلوم دار دست خود کمک تر میکنیم که گوشت دست نچسبه. روغن داغ میکنیم، روغن زیتون، و همبرگر سر روغن سرخ میکنیم. به درجه متوسط سرخ میکنیم، درجه بسیار تیز نباشه بالا دوست عزیز که گوشت ما بینش پخته نمیشه و بیرونش هم زود سرخ میشه. آهسته آهسته به درجه متوسط سرخش میکنیم و دور میتیم رویشانه و سرش را بسته میکنیم برای یک به درجه متوسط پایین برای تقریبا یک 5 دقیقه میمانیم که خوب پخته شوند. دوستای عزیز، از کسانی که چنل مرا سابسکرایب کردن یک جهان تشکری میکنم و کسانی که ویدیوی مرا تماشا میکنن و هنوز سابسکرایب نکردن لطفا چنل مرا سابسکرایب کنین و دکمه زنگوله را هم فشار بدین تا ویدیوی بعدی مرا تماشا کرده بتانین. خب دوستای عزیز، همبرگر آهسته آهسته آماده شد. حالا در یک دیگ علیده میمانیمشان و یک چارپای آهنی را در زیر دیگ میمانیم که همبرگر نسوزه. به درجه کم میمانیم، سرش بسته میکنیم که همه قسم داغ بانه. بعد از او در سرش پنیر چدر میمانیم که پنیر چدر بسیار زیاد مزدار میسازه همبرگره. سر دیگه بسته میکنیم که همه قسم داغ بانن. بعد از او نان همبرگر در یک مایتابه دیگه میمانیم که کم توست شود. سر روی میکنیم و کم توستش میکنیم. خب مواد لازمه که برای همبرگر کار داریم سبزیجات است که پیاز، بادنجان رومی، خیار یا بادرنگ و کاهوسته. دیگه مایونز هم اضافه میکنیم کم در سرش. کچپ و دیژان مسترد جزو بسیار مهمش هستن. و دوست عزیز، کاهوی را که برای همبرگر استفاده کردیم از او یک قسم کاهوی نازک است که پرکیس، یک قسم کاهوی دیگه است که گرد است مثل کرمواره که بسیار کلفت است. او برای همبرگر خوب نیست، فقط اینمی کاهویی که کم نازک باشه و پرک داشته باشه که سر همبرگر نمود میته بسیار خوب. خیار یا بادرنگ و بادنجان رومی را سر همبرگر اضافه میکنیم و همبرگر قسمی که میبینین پنیری که در سرش مانده بودیم ما بین دیگ خوب آب شده و کچپ و دیژان مسترد در سرش اضافه میکنیم. همبرگر مزه‌دار آماده شد. اگر میخواستین با هر نوشابه که دوست داشتین نوش جان کنین. فرایز یا چپس را که زمیمیش از ویدیوش نماندم به خاطر از این کلگیات دارن، آسان است.
دوستای عزیز، چنل مرا حمایت کنین، سابسکرایب کنین. دوستان دارم. از کامنت های زیبایتان باز هم تشکر. خداوند همراه تک تک شما باشه و به دسترخوان همگیتان برکت.